دوستان، امروز یک آموزش خیلی خاص و ویژه رو براتون دارم. ماست پروبیوتیک اسید لاکتیکی که یک نسخه متفاوت و منحصر به فرد هستش. این ماست برای اولین بار در جهان امروز در کانال یوتیوبم آموزش داده میشه و شما هم اولین نفری هستید که آموزش این ماست بی‌نظیر رو میبینید. من قبلا آموزش ماست پروبیوتیک با مخمر نخود و موسی رو دادم. ماست با مخمر نخود که خیلی هم طرفدار داره، تقریبا 10 سال پیش در وبسایت هم آموزش داده شده. البته افراد دیگه هم آموزش ماست نخود رو از وبلاگم برداشتم و در دنیای مجازی به شکل‌های مختلف آموزش دادم. من سعی خودم رو میکنم تا جایی که امکان داره این دفعه آموزش رو راحت تر بدم و توضیحاتی که میدم دیگه این دفعه با فیلم هماهنگی داشته باشه و شما هم راضی باشید. میدونم دوست دارید زود به دستور برسید، ولی قبل از اینکه وارد دستور بشم باید یه سری توضیحات رو بگم. ممکنه برای بعضی از شماها کسل کننده باشه، ولی بدونید که این توضیحات برای درک بهتر فرایند تخمیر همین ماست هستش. خیلی از شما هم دوست دارید که یک روزی بتونید پنیر کممبر، پنیر بلوچیز رو درست کنید. اگر فرق و عملکرد متفاوت بین مخمرها و باکتری‌ها رو ندونید، نه فقط در این نوع پنیرها، در تمام تخمیرهایی که میخوام در آینده بهتون آموزش بدم مشکل پیدا میکنید. بذارید اول تفاوت‌های ماست نخود و موسی رو با این ماستی که امروز آموزش میدم رو مقایسه کنیم. ببینید در تمام تخمیرها مخمرها و باکتری‌ها حضور دارن و با هم همکاری میکنن. در یه نوع تخمیر ممکنه مخمرها نقش خیلی بیشتری داشته باشن یا در تخمیر دیگه باکتریا بیشتر درگیر باشن. در بعضی از تخمیرها حتی به خاطر شرایط خاصی که ایجاد میشه ممکنه این دو گروه باعث آسیب به هم دیگه بشن. در مخمر نخود و مخمر موسی در اول فرایند تخمیر مخمرها خیلی بیشتر از باکتریا کار میکنن. مخمرها اول کربوهیدرات‌های ساده و پیچیده در موسی و نخود رو تجزیه و تخمیر میکنن، باعث تولید کمی الکل و گاز دی اکسید کربن میشن. حالا که شرایط مناسب شد، باکتری‌ها وارد عمل میشن، از الکل تولید شده استفاده میکنن، کم کم محیط رو اسیدی میکنن و این فرایند باعث تغییر در طعم و بافت شیر میشه. در هر نسلی که تخمیر رو ادامه میدیم ماست کمی ترشتر میشه، ولی در کل ماست‌های پروبیوتیکی به خاطر داشتن نوع باکتری ها، لاکتوباسیلوس ها و بیفیدوباکتریوم و وجود مخمرها همیشه یک طعم ترش ملایمی داره. خیلی ترش نمیشه یک ماست پروبیوتیک. همه میدونیم وقتی شیر کمی اسیدی بشه لخته میشه. عسل به طور طبیعی حاوی اسید لاکتیک هستش. وقتی که عسل به شیر اضافه میشه و شیر در محیطی مناسب و گرم گذاشته میشه، باکتری های اسید لاکتیک مثل لاکتوباسیلوس ها و بیفیدوباکتریوم محیط شیر رو اسیدی میکنن و باعث لخته شدن پروتئین های شیر میشن. در تخمیر این ماست وقتی که من عسل رو به شیر اضافه میکنم، در واقع به طور طبیعی هم از قندهای موجود در عسل مثل فرکتوز، گلوکوز و هم از قند موجود در شیر لاکتوز و هم از خاصیت اسیدی بودن عسل به خاطر pH پایینی که داره استفاده میکنم، محیط شیر رو برای فعالیت باکتریای اسید لاکتیکی فراهم میکنم. در واقع هم غذای مناسب هم محیط اسیدی مناسب رو برای باکتریای اسید لاکتیک فراهم میکنم و برای همین هم از همون اول باکتریای اسید لاکتیک هستن که شروع به فعالیت میکنن و مخمر خیلی نقش کمی داره. محیط شیر رو اسیدی میکنن این باکتریا و باعث لخته شدن پروتئین شیر میشن. این ماست مثل ماست‌های کارخونه‌ای هستش، با این تفاوت که این ماست کلی خواص داره. ماست‌های کارخونه‌ای پاستوریزه میشن دیگه بعد از اینکه ماست درست میشه. برای اینکه تغییر ماهیت نده ماست‌های کارخونه‌ای پاستوریزه میشن. یه سری توضیحات اضافه میمونه که خیلی مهمه، در آخر فیلم بهتون میدم. حالا بریم مرحله به مرحله ساخت این ماست بی‌نظیر رو بهتون نشون بدم.
اندازه رو به گرم بهتون میدم. از 5 گرم عسل خام استفاده میکنم، عسلی که حرارت داده نشده باشه. از 200 گرم شیر پاستوریزه و هموژنیزه سوپرمارکت استفاده میکنم. ببینید، بذارید یک نکته کلیدی همینجا بهتون بگم. در تخمیرهایی که ما از یک منبع مغذی خوب استفاده میکنیم، مثل نخود، موسیر، عسل، خیلی بهتره که از شیری که استفاده میکنیم پاستوریزه باشه که فرایند تخمیر خوب تمیز پیش بره. در مورد کیفیت عسل هم باید بگم که زیاد خودتون رو درگیر این که قند عسل از نکتار یا از شکر نکنید. در تخمیرهایی که با عسل انجام میدیم باید توجهمون بیشتر به این باشه که عسل توسط زنبور عسل تخمیر و تولید شده باشه، یعنی این که نکتار گل و گیاه با بزاق و معده زنبور در تماس بوده باشه. این خیلی مهمتره. حالا توضیحات بیشتر رو در مراحل کار میدم. 200 گرم شیر رو گرم میکنم، در دمای 37 درجه سانتیگراد به عسل اضافه میکنم و سعی میکنم در همین دما نگه دارم. داخل کلمم میذارم به مدت 36 ساعت، شاید هم چند ساعت کمتر یا بیشتر طول بکشه. این بستگی داره در فصل زمستون یا تابستون باشیم. فقط توجه کنید اگر آب کیسه سرد شد دوباره با آب داغ پر کنید و سعی کنید حداقل 12 ساعت اول رو محیط رو گرم نگه دارید. من برای اینکه مراحل کار سریع‌تر پیش بره و فیلم در 1 روز یا 2 روز کارش تموم بشه، از قبل چند تا شیشه آماده کردم و تخمیرهایی که برای شما در فیلم تهیه کردم رو در آخر فیلم میبینیم. مرحله اول تخمیر با موفقیت انجام شد. بافت و طعم مخمر اولی کاملا طعم و بافت و بوی ماست معمولی رو داره، فقط با این تفاوت که طعم و ترشی خیلی ملایمی داره، چون که هنوز خیلی جوونه، هنوز میکروارگانیسم هایی که داخل ماست مقدارش زیاد نیست. برای همین هم مثل تمام تخمیرهای مرحله‌ای دوباره شیر رو با این مخمر اولی که به دست آوردیم مایه میزنیم. این دفعه 20 گرم از مایه رو داخل شیر گرم میریزیم و مثل دفعه اول فرایند تخمیر ادامه پیدا میکنه. این دفعه میتونه 12 تا 24 ساعت طول بکشه تا اینکه مخمر ماست آماده بشه. بعضی از من میپرسن که مخمرهای شیشه اول و دوم رو چه کار باید کرد؟ آیا باید به تغذیه این مخمرها ادامه بدیم؟ ببینید، شما فقط 1 بار از هر مخمر به دست اومده استفاده میکنید. 1 بار برای مایه زدن شیشه بعدی استفاده میکنید و لازم نیست که مخمر اول و دوم رو نگه دارید و هر بار تغذیهش کنید. دوستان، چون این دفعه نمیخوام که شما به مشکل بر بخورید، برای همین هم دقت میکنم که توضیحات با عکس‌ها هماهنگی داشته باشه، ولی از فرصت‌های خالی استفاده میکنم. همون توضیحاتی رو که گفتم در طول فیلم میدم، در اینجا خالی ها میدم. حالا چرا عسل حاوی اسید لاکتیک هستش و pH پایینی داره؟ وقتی زنبور عسل از شیره گل و گرده ها تغذیه میکنه، این نکتار رو وارد معده یا همون عسلدانش میکنه. میدونید دیگه، زنبور 2 تا معده داره. این 2 تا معده از یک سوراخ به هم راه دارن. وقتی که زنبور احتیاج به غذا داره، کمی از عسل از داخل عسلدونش رو از اون سوراخ وارد معدهش میکنه و هضم جذب غذا برای انرژی زنبور از همین معدهش صورت میگیره. در معده عسلدان هم شیره و نکتار گل و گیاه تخمیر میشه، اونم توسط باکتری های لاکتیکی مثل باسیلوس ها، مخمرها. اینها همه جا هستن، در طبیعت، در خونه ما، روی پوست بدنمون، هر جایی که فکرشو بکنید، هر جایی که موجودات زنده هستن، این میکروارگانیسم ها هم هستن. بی خود که نیست میگن عسل، زنبور عسل به تنهایی خودشون یک داروخونه‌اند. عسل هم پروبیوتیک حاوی میکروارگانیسم های زنده است و هم پریبیوتیک، یعنی غذای مغذی برای باکتری ها و مخمرها. برای همین هم طعم و بافت این ماست بی‌نظیره. خب تخمیر دوم هم انجام شد. این دفعه 24 ساعت، شاید کمتر طول میکشه تا شیر تخمیر بشه. دیگه میتونیم ماست رو درست کنیم. یادتون باشه در تخمیر اول دوم شیر فقط پاستوریزه بوده، یعنی ما شیر پاستوریزه رو از سوپرمارکت تهیه کردیم، کمی گرم کردیم و شیر رو تخمیر کردیم. برای تخمیر
برای به دست آوردن مخمر، مرحله اول، مرحله دوم، این خیلی خوبه که شیر پاستوریزه باشه، ولی برای درست کردن ماست شیر حتما باید بجوشه. 95 درجه سانتیگراد اون درجه‌ایه که ساختار پروتئین شیر تغییر میکنه. اینو بارها گفتم. بعد که شیر خنک شد در دمای 45-46 درجه سانتیگراد 30 گرم از مایع مخمر دوم رو برمی‌داریم به 1 لیتر شیر گرم اضافه میکنیم. دمام گفتم 45-46 درجه سانتیگراد عالیه. نکته مهم اینجاست که باید سعی کنید که حداقل تا 6-7 ساعت اول، حتی اگر بتونید بیشتر، دمای شیر رو در همین دما 45-46 درجه سانتیگراد ثابت نگه دارید. این دفعه من به جای 1 کیسه آب داغ از 2 تا کیسه آب داغ استفاده میکنم. 1 کیسه آب داغ معمولا دما رو 35 تا 36 درجه سانتیگراد ثابت نگه میداره و 2 تا کیسه آب داغ 45-46 درجه تا 2-3 ساعت اول تا این میتونه ثابت نگه داره. ما اگر لازم شد 2 بار 3 بار 4 بار هم لازم شد آب رو عوض میکنیم. هر وقت که خنک شد بلند شد دوباره آب خالی میکنیم، با آب داغ پر میکنیم. باکتری های اسید لاکتیک گرما رو خیلی دوست دارن و چون این تخمیر ماست یک تخمیر لاکتیکیه سعی میکنیم که در همین دما نگه داریم. در اون 2 تا تخمیرهای دیگه با ماست نخود و موسیر، چون مخمرها هم در کنار باکتری ها با هم یک همکاری داشتن، ما دما رو در 37 درجه سانتیگراد نگه می داشتیم، ولی اینجا 45-46 درجه گرما رو برای ماست فراهم کنیم. معمولاً در همون 6 ساعت اول ماست درست میشه، به شرط اینکه در همون دمایی که گفتم حداقل 6 ساعت در همون دما گرما رو ثابت نگه داریم. اگر تونستید تا 12 ساعت ادامه بدید که باز هم خیلی عالیه، ولی بعدش دیگه میتونید از 1 کیسه آب گرم استفاده کنید. بعد از 12 ساعت دیگه لازم نیست که خیلی محیط گرم باشه. اون چند ساعت اول خیلی مهمه. 3 ساعت تا 6 ساعت اول تا 12 ساعت هم میتونیم ادامه بدیم. بعد هم به جای 2 کیسه از 1 کیسه آب داغ استفاده میکنیم و من خودم معمولا میذارم 18 تا 24 ساعت ماست تخمیر بشه تا لاکتوز شیر کامل به مصرف باکتریا برسه. اون شیشه بزرگه که دیدید ازش چند قاشق ماست برداشتم به شیشه بزرگ دیگه اضافه کردم، ماست نسل 3 بود. میخواستم ماست نسل 4 رو درست کنم. در واقع ما همیشه 30 گرم از ماست نسل قبلی رو بر میداریم تا بتونیم 1 لیتر شیر رو مایه بزنیم تا نسل جدیدتر رو درست کنیم. دوستان این شیشه همون مخمرها و ماستاییه که من برای این فیلم برای نشون دادن به شما آماده کردم. برای اینکه کار فیلم برداری طولانی نشه از مخمرها و ماستایی که قبلا درست کرده بودم استفاده کردم. شما الان مخمر نسل اول، مخمر نسل دوم، ماست نسل 3 و ماست نسل 4 رو میبینید. دیگه خودتون تصویر بافت مخمرها و ماستا رو میبینید. مخمر اول و دوم از همون ابتدا طعم ملایم ترشی رو دارن که همینطور در ماست نسل 3 4 بیشتر میشه. از همون نسل 3 ماست خیلی خوشمزه است که دیگه در نسل‌های بعدی رسیده تر میشه. حتما بذارید ماست بعد از اینکه تخمیر شد 24 ساعت تا 48 ساعت در یخچال بمونه تا باز رسیده تر بشه. بعد هم نوش جان کنید. در مورد انتخاب عسل هم باید بهتون بگم دنبال عسلی باشید که محصول فصل بهار باشه. در بهار گل و گیاه زیاده. زنبور به طور طبیعی از نکتار گلها تغذیه میکنه و عسل کیفیت بالایی داره. مورد دیگه این که از جایی که عسل رو تهیه میکنید مناطق پرگل و گیاه باشه، چون مناطقی که پوشش گیاهی و گلهای زیادی نداره زنبور نمیتونه غذا رو به طور کامل از
گل و گیاه به دست بیاره و امکانش هست که با آب و شکر ازش پذیرایی بشه، ولی غیر ممکنه که زنبور در فصل بهار فقط با آب و شکر تغذیه بشه. این که خوب نیست زنبور با شکر مصنوعی تغذیه بشه، ولی با همه اینها آب و شکر به همراه نکتار در معده زنبور تخمیر میشه. نکتار هم حاوی میکروارگانیسم‌های زنده است، حتی اگر مقدارش کم باشه. بعد هم که تخمیر بعدی در کندو میشه و عسل به شکل کامل شکل میگیره. درسته که این عسل درجه 1 نیست، ولی عسلیه که در معده زنبور و در کندو تخمیر شده. راستی 4 هفته دیگه برداشت کندوی عسل هستش. کسایی که میخوان عسل تازه تهیه کنن میتونن دست به کار بشن و فقط توجه کنن که عسل رو از مناطق پر گل و گیاه تهیه کنن. کسانی هم که عسل رو از سوپرمارکت تهیه میکنن سعی کنن که از نامهای شناخته شده باشه. فرض رو بر این بگیریم که در بدترین وضعیت از نکتار و آب و شکر استفاده کردن که توسط زنبور عسل تخمیر شده باشه. باز هم خوبه، باز هم عسلیه که توسط زنبور تخمیر شده. ولی نوعی که از گلوکوز و شربت ذرت باشه دیگه، یعنی هیچ فرایند تخمیری داخلش نباشه، خب دیگه اون که عسل نیست، شربت زولبیابامی است. خب دوستان، این فیلم واقعا آموزشی بود و شما مطالبی رو یاد گرفتید که حتی در کلاس‌های خصوصی هم به این شکل توضیح نمیدن. پس فراموش نکنید که در برابر این آموزش‌های صادقانه و درجه 1 شما هم میتونید با به اشتراک گذاشتن و لایک کردن این فیلم به من انگیزه بدید. تا بعد دوستان.